بسم الله الرحمن الرحیم. در آخر الزمان یا در یک سوسایتی که بلاها نازل میشه، گرفتاری ها، مردم گرفتار میشه، یعنی در مصیبت ها گرفتار میشه و در مختلف مشکلات که مبتلا میشه، مصائب برش ما یا ناجوری مختلف اینها را ما وقتا فوقتا برش ما ویدیوز بیانم کدام و مطالب موجود است در من چینل، از شما حتما نگاه کنین. امروز که میخوایم یکی از مشکلات یک جامعه اسلامی را در خدمت شما بگم، او یکی امام فرمود، نه رسول گرامی اسلام فرمود ببخشین، که اگر در یک جامعه یا یک سوسایتی یا یک معاشره زنا زیاد شد، نکاح کم شد، بدانیم که اونجا مرگ مفاجات زیاد میشه. مو نمیتونی بگی که مثلا 100% علت مرگ مفاجات امی زنا هسته، لیکن یکی از علت های مرگ مفاجات یعنی زودرس مرگ، یعنی جوان ها حتی ممرا میگن یک دمنی سوسایتی مردم زیاد فوت مونه، جوان ها هارت اتیک میشه. یکی از علت هایش میگه که زنا زیاد میشه در من سوسایتی و بدکاری زیاد میشه، نکاح طرفش توجه دادن نمیشه. گفتم همینجی دیگه ممکنه دیگه فیکتورز هم باشه، مردم طرف جسم خود توجه نده، خوراکای خود توجه نده و کلسترول چی زیاد چونه، تنشن زیاد است، استرس زیاد است، فاینانشل پرابلم داره، اونها در جای خود. لیکن یکی از علت ها میه که معنوی طور پر که خدا بلا نازل مونه منیز سوسایتی، او که مردم در زنا مبتلا میشه و اونجی مرگ مفاجات یا ناگهانی اموات زیاد میشه. و این رسول خدا فرموده اذا کثر فیهم الزنا کثر فیهم موت الفجاع. زمانی که زنا زیاد شد در سوسایتی یا در بین مردم، کثر فیهم موت الفجاع، یعنی موت الفجاع یعنی موت ناگهانی زیاد میشه، مرگ مفاجات زیاد میشه. لذا کوشش کنی برادران من که در سوسایتی حیا باید، در سوسایتی نکاح کسی زیاد شده نکاح گران نکنین، یعنی عرصیه را کسی گران نکنین تا جوان ها در مقصد جنسی هم برسه و یک زندگی خوبم شروع کنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.